در این ویدیو با هم بررسی میکنیم که در دوره مقدماتی پرایس اکشن ما چه چیزایی را یاد گرفتیم و همونطور راجع به دو تا مینی دوره‌ای که قرار با هم شروع بکنیم براتون معلومات کامل میتونم که در اون دوره ها ما چه موضوعات را یاد میگیریم. پس ویدیو را لایک و با ما همراه شو. عزیزان سلام، به کانال تریدر پلاس خیلی خوش آمدین. خب عزیزان، این آخرین ویدیو از دوره مقدماتی پرایس اکشن ما هسته که دوره مقدماتی ما به پایان رسیده. اول بریم یک بررسی بکنیم که ما در دوره مقدماتی با هم چه چیزایی را و چه موضوعات را یاد گرفتیم و همونطور راجع به مینی دوره ترید در ارزهای دیجیتال یا کریپتوکارنسی رو با هم بررسی میکنیم که در اونجا چه موضوعات را یاد میگیریم و همونطور راجع به دوره فارکس تریدینگ هم براتون معلومات میدم که چه موضوعات را در دو تا دوره ما قراره که با هم دیگه یاد بگیریم. خب اگر وارد کانال تریدر پلاس شوین، ما در این قسمت پلیلیست های مختلفی داریم که آموزش صرافی ها هسته، آموزش بروکر هسته، آموزش تریدینگ ویو هسته و کل آموزش داریم که دوره پرایس اکشن مقدماتی ما اینی دوره هسته که آموزش پرایس اکشن دوره مقدماتی نام همین پلیلیست هسته. ما اگر همین پلیلیست باز بکنیم، روش کلیک بکنیم، میتونیم که اینجا موضوعاتی که در این پلیلیست وجود داره را ببینیم. خب ما در دوره پرایس اکشن دوره مقدماتی کلا در این ویدیو آخرم براتون گفتم که ما فقط هدفمون تحلیل کردن هستن. یعنی ما هدفمون از دوره مقدماتی این هسته که 4 تا بتونیم آنالیز بکنیم و نکاتی را یاد بگیریم که بتونیم 4 تا تحلیل بکنیم، یعنی چارت خوانی را یاد بگیریم که در قسمت اول تقریبا 1 سال پیش ضبط شده بود. البته یک دو سه قسمت اولش یک خورده صدای ویدیوها یک کمی ضعیفتر هسته چون که قد گوشی رکورد شده بود و وقت ما مایک نداشتم و یک خورده کیفیت صدا پایینتر هسته. به بزرگی خودتون ببخشید. در ویدیو اول که آمدم راجع به ترید توضیح دادم که چی وسایل نیاز داره، با گوشی، با کامپیوتر، این موضوعات اینجا توضیح دادم و یک ویدیو دیگه هم که در این قسمت براتون رکورد کردم که خیلی از دوستان درش مشکل داشتن که نحوه دیدن همین آموزش‌ها هسته که ما چطوری مثلا یک ویدیو آموزشی رو می‌بینیم چیکار بکنیم که از اون بهترین نتیجه رو بگیریم. حتما پیشنهاد میکنم که این ویدیو رو ببینین و طبق همین ویدیو، طبق راهکاری که در این ویدیو گفته شده، آموزش ها رو دنبال بکنین. و در قسمت های بعدی که آموزش پرایس اکشن ما از این قسمت شروع میشه. قسمت اول روندها و چرخه ها رو با هم صحبت کردیم که گفتیم 3 تا روند داریم و حمایت مقاومت در قسمت دوم یاد گرفتیم که واقعا اینا خیلی مهم هستن و کندل شناسی که در قسمت سوم بوده، این در 3 تا ویدیو ارائه شده خدمت شما. و همونطور در قسمت چهارم در اینجا ما راجع به سقف و کف های مینور و میجور صحبت کردیم که این هم در 2 بخش خدمتتون ارائه شده. بخش اول راجع به کف و سقف ها هسته و بخش دومش راجع به زون های مینور و میجور هسته که واقعا یکی از نکات بسیار مهم هسته. و همونطور در قسمت پنجم نحوه ترین لاین کشیدن یا خط روند کشیدن و اینکه ما از خط روند ها چی استفاده هایی میتونیم بکنیم و اصلا چی کاربردی در پرایس اکشن داره و چطوری خط روند درست بکشیم. بسیار نکات مهمی داخلش هسته، حتما این رو ببینید. و در قسمت ششم که 2 تا ویدیو هسته که زون های سپلای دیمند، زون های عرضه و تقاضا را اینجا با هم بررسی کردیم که چطوری ما میتونیم شناسایی بکنیم که قسمت ششم هم در 2 بخش خدمتتون تقدیم شد که در بخش دوم راجع به صحبت کردیم که وقتی ما یک زون عرضه و تقاضا داریم، قیمت اگر به حالت سی پی برگرده برای ما خوب است، اگر شارپ برگرده موضوع زیاد جالب نیست که این موضوعات را در اینجا با هم بررسی کردیم. و این ویدیوی تایم فریم ها را شاید اولین ویدیویی بود که من راجع به پرایس اکشن در کانال گذاشتم. یک خورده این شاید کار اشتباهی بود، این اول نباید ریکورد میشد. من را آوردم بعد از قسمت ششم و گرچه موضوعاتش تک موضوعی هسته، یعنی ما کل آموزش‌ها را جوری سعی کردیم که تک موضوعی باشه. یعنی شما وقتی 2 تا ویدیو رو می‌بینین همین موضوع تایم فریم ها را ازش درک می‌کنین. پیشنهاد من این است که بعد از قسمت ششم یا قسمت پنجم همین رقمی که در پلیلیست اینجا تنظیم شده ببینین که یک خورده گیج میشن. مثلا افرادی که تا حال هیچ راجع پرایس اکشن و راجع کندل و زون ها و اینا نمیدونن، تایم فریم ست کردن برایشون خیلی مشکل است. اینا پیشنهاد میکنم که اول این موضوعات بالا رو ببینین، بعدش ویدیو رو ببینین که موضوعات بسیار جالبی در گفته شده. و در قسمت هفتم که مهمترین بخش پرایس اکشن ما هسته، یعنی پرایس اکشن عرضه و تقاضا منظورم هسته، که در قسمت هفتم در 4 تا ویدیو ما راجع به نقدینگی صحبت کردیم. نقدینگی ها رو با هم بررسی کردیم، انواع و اقسام که اوردرهای لیمیت و اینا چطوری جزء نقدینگی حساب میشه. واقعا بحث بسیار شیرین و جذابی هستن
حتما قسمت هفتم به دقت و با حوصله بشینین و نگاه بکنین که موضوعات بسیار جالب هسته. و همونطور در قسمت هشتم راجع به گپ ها صحبت کردیم که در پرایس اکشن کلاسیک میگن گپ. در پرایس اکشن های سبک عرضه و تقاضا بیشتر به عنوان خلای نقدینگی یا فیر ولیو گپ و از این موضوعات داره که همون گپ های سابق هسته که این هم در اینجا بررسی کردیم که این موضوع هم به شدت مهم هسته و ما در دوره پیشرفته بسیار زیاد از گپ ها استفاده میکنیم. و همونطور در قسمت نهم که دو بخش داره راجع به بریک اوت صحبت کردیم و راجع به بیس هایی که در همین نقاط بریک اوت ایجاد میشه. یعنی بخش اول ما راجع به ازی صحبت کردیم که یک بریک اوت چی هسته و در قسمت دوم راجع به بیس هایی که داخل یعنی در بدن کندل بریک اوت ایجاد میشه صحبت کردیم که بیس ها هم برای ما به شدت مهم هسته و ما حتما باید که تسلط کافی برای شناسایی بیس ها و شکست ها داشته باشیم. و همونطور راجع به پاکسازی ها در بخش سوم قسمت 9 صحبت کردیم. یعنی قسمت 9 4 تا ویدیو داره که راجع به بریک اوت، بیس و پاکسازی زون ها و همونطور راجع به فیک بریک اوت صحبت کردیم. این 4 موضوع هم بسیار موضوع مهمی هسته. حتما به دقت تمرین بکنین که در دوره پیشرفته ما بسیار زیاد از این موضوعات استفاده میکنیم. و همونطور بهینه سازی رو صحبت کردیم. واقعا نقاط طلایی هسته برای ما که ما یک نقاط رو پیدا میکنیم که به شدت برای ما با ارزش هستن. البته این موضوع را در دوره پیشرفته بسیار زیاد سرش کار میکنیم. راجع به مومنتوم ها در قسمت 11 هم صحبت کردیم که به شدت برای ما مهم هستن. و راجع به فشار خرید، فشار فروش، این موضوع هم به شدت برای ما مهم هست که در قسمت 12 هم صحبت کردیم. راجع به پول بک ها در قسمت 13 هم صحبت کردیم و همونطور در قسمت 14 هم که راجع به فیبوناچی ها صحبت کردیم که 4 تا ویدیو هستن. البته این ویدیوها تک موضوعی هستن. مثلا در این ویدیو راجع به فیبوناچی 3 نقطه‌ای صحبت کردیم، فیبوناچی اکستنشن صحبت کردیم، راجع به ناحیه های ارزان خرید و گران فروش صحبت کردیم. موضوع فیبوناچی ها هم حتما سعی کنین که کامل یاد بگیرین. و همونطور در قسمت 15 هم در 2 ویدیو راجع به حجم صحبت کردیم که ما از 2 تا ابزار برای حجم استفاده میکنیم که در 2 تا ویدیو همین 2 تا ابزار براتون معرفی کردم که به شدت برای ما مهم هستن. و همونطور در قسمت 16 هم راجع به سشن ها صحبت کردیم و در بخش دومش راجع به کیلزون ها صحبت کردیم که این موضوعات هم به شدت برای ما اهمیت داره. یعنی برای ترید کردن، برای پوزیشن گرفتن ما حتما از این موضوعات باید که بتونیم استفاده بکنیم. و در قسمت 17 هم که ما نحوه طراحی سناریوها رو یاد گرفتیم که روی چارت ما چطوری میتونیم که سناریوهای مختلفی را طراحی بکنیم. در کل هدف ما از این دوره بوده که شما بتونید نقاط مهم را روی چارت شناسایی بکنین و بتونین که روی همون نقاط سناریو بچینین. اصلا ما کار به ترید کردن نداریم. برگردیم روی تریدینگ ویو یا خورده براتون توضیحات بدم که منظور ما چی هسته. خب ما روی چارت طلا هستیم. ما یک روند نزولی داشتیم که این روند نزولی داشته به سمت یک زون هفتگی می آمده. یعنی ما اینجا یک کف هفتگی داریم که وقتی که در تایم روزانه اینجا روند نزولی شد ما انتظاری رو داریم که قیمت بتونه حداقل تا کف هفتگی رو خود برسانه. پس ما مییم چیکار میکنیم؟ مییم سناریوی نزولی رو میچینیم، میگیم که قیمت احتمالاً تا زون هفتگی رو خود برسانه. وقتی که در زون هفتگی میرسه ببینین اینجا 2 تا سناریو چیندیم. وقتی که در این زون قیمت میرسه اگر اینجا یک تاییدیه برای ما بده ما میتونیم پوزیشن بگیریم و ترید بکنیم که این موضوع تاییدیه ها برای ما اصلا فعلا اهمیت نداره. ما فعلا فقط میخوایم که بتونیم تحلیل بکنیم، یعنی سناریو بچینیم. پس سناریوهای ما اینجا 2 تا هست. یک سناریویی که مثلا اینجا به نقدینگی ایجاد بکنه، تاییدیه بده به سمت بالا حرکت بکنه و اینکه این زون شکسته شه و بتونه به سمت پایین حرکت بکنه. پس این یک تحلیل هست، یک سناریو هست. این سناریوهایی هسته که ما در اینجا داریم که میبینیم سناریوی اول ما کار میکنه. ما قیمت اینجا نقدینگی ایجاد میکنه، البته تایم پایین بریم نقدینگی ایجاد میکنه، نقدینگی جمع‌آوری میکنه و به سمت بالا حرکت میکنه. و تارگت هایی هم که ما میتونیم مشخص بکنیم، مثلا این خط روندی که ما اینجا به عنوان نقدینگی مشخص کردیم ببینیم که میتونیم به عنوان تارگت مشخص بکنیم، یا اینکه این سقف روزانه رو ما میتونیم که به عنوان تارگت مشخص بکنیم. همونطوری که ما از دوره مقدماتی یاد گرفتیم ببینید سقف اصلی ما این نیست، سقف اصلی ما اینی است. اینی سقف بوده که باعث شکست کف قبلی خود شده. پس این موضوعات ما یاد گرفتیم، ما راحت میتونیم تحلیل بکنیم، راحت میتونیم سناریوهای مختلفی را بچینیم و چارت بتونیم به راحتی بخوانیم و نقاط مهم چارت بتونیم شناسایی بکنیم. در دوره پیشرفته ما میریم چیکار میکنیم؟
میم زوم میکنیم راجع به اینی موضوعات صحبت میکنیم، راجع به اینی زون ها صحبت میکنیم. وقتی قیمت آمد در یک جایی رسید، ما چطور اینجا پوزیشن بگیریم؟ ما میم یک سری ستاپ هایی داریم که در تایم تریگر، تایم 1 ساعته، تایم 15 دقیقه مریم او ستاپ ها را در اینی زون ها پیاده میکنیم و سعی میکنیم که در بهترین نقطه وارد شویم و پوزیشن های عالی را از بازار بگیریم. ما در دوره پیشرفته راجع به حمایت، راجع به مقاومت، خط روند این چیزا صحبت نمیکنیم اصلا. اینا را شما باید از دوره مقدماتی یاد گرفته باشید. ما فقط میم راجع به تاییدیه ها، راجع به نقاط ورود صحبت میکنیم. چطوری ما یک نقطه ورودی بهینه شده داشته باشیم. وقتی که ما یک همچین سناریویی داریم، مثلا اینجا به این زون بخوره و از اینجا به سمت بالا حرکت بکنه، ما دنبال ازی هستیم که این حرکت ترید بکنیم. وقتی که ما اینجا یک سقف روزانه داریم، اگر قیمت بیاد در اینجا یک الگوی تشکیل بده، در این زون ما بیاد مثلا یک تاییدیه بده، ما میتونیم وارد پوزیشن شیم به سمت پایین ترید بکنیم. یا اینکه این زون اگر شکسته شود تا کجا رو میتونه بالا بره. این میتونیم که از چیزهایی که ما یاد گرفتیم، نقدینگی ها و از موضوعاتی که یاد گرفتیم، میتونیم مثلا یک سری زون هایی را مشخص بکنیم و بگیم که قیمت میتونه وقتی که از این سقف روزانه ما عبور کرد میتونه تا این لول ها را بالا بره. پس ما برای ترید کردن نیاز داریم که اول یک تحلیلگر قوی شویم. ما باید اول بتونیم قیمت مثلا نقاط مهم میشه مشخص بکنیم. ما اگر نتونیم قیمت تحلیل بکنیم پس ترید کردن نمیتونیم. همین است که من همیشه میگم که تحلیل کردن و ترید کردن دو تا مقوله کاملا مجزا هسته. یکی هسته خوب تحلیل میکنه ولی ترید نمیتونه. یکی هسته خوب ترید میکنه ولی تحلیل نمیتونه. میره از سیگنال میگیره. میره تحلیل های بقیه را در تریدینگ ویو نگاه میکنه. در شبکه‌های اجتماعی دنبال ازی هسته که کی یک تحلیل داره که ما بتونیم روی ازو ترید بکنیم. پس ما باید اول تحلیل یاد بگیریم تا اینکه بتونیم ترید بکنیم. که برای که ما بتونیم تحلیل های درست و دقیق انجام بدیم، یک سری نکات دیگه هسته که ما باید اونا رو در نظر بگیریم. مثل شاخص ها. مثلا در بازار کریپتو ما باید دامیننس در نظر بگیریم، شاخص توتال، شاخص کل در نظر بگیریم، مثلا شاخص دامیننس تتر در نظر بگیریم. اونا رو هم باید بریم با چارت خود ترکیب بکنیم، بتونیم تحلیل های بلند مدت تر و دقیق تری را ارائه بکنیم برای خودمان. یعنی سناریوهای محتمل تری را برای خود بتونیم که بچینیم که اینا همشون برمیگرده به که ما بتونیم این شاخص ها را هم تحلیل بکنیم. همونطور در بازار فارکس هم وجود داره. ما یک سری جفت ارزها داریم که با هم همگرا هسته، واگرا هسته. جفت ارزها هسته که در بعضی دیتاهای اقتصادی واکنش نشان میده، در بعضیش واکنش نشان نمیده. جفت ارزها هسته که مثلا با نفت همگرا هسته، با طلا همگرا هسته. اینا را باید که ما برای تحلیل کردن درست یاد بگیریم. مثال در بازار کریپتو وقتی که توتال سعودی هسته، دامیننس نزولی هسته، چی اتفاقی میتونه بیفته؟ یا اینکه توتال سعودی هسته، تتر نزولی هسته، چی اتفاقی میتونه بیفته؟ یا اینکه شاخص توتال و دامیننس سعودی هسته، شاخص دامیننس تتر نزولی هسته. ما کدوم ارزها را باید بخریم؟ کدوم ارزها میتونه که رشدهای خوبی بکنه؟ اینا دیگه مهارت‌های تحلیلگری هسته. ما برای اینکه بتونیم مهارت‌های تحلیلگری خود قوی بکنیم حتما باید شاخص‌ها رو بلد باشیم. همونطور در فارکس هم ما شاخص‌های مهمی داریم که باید یاد بگیریم. که ما برای که همین موضوعات کامل یاد بگیریم دو تا مینی دوره را در نظر گرفتیم. یکی که مینی دوره کریپتو تریدینگ از 0 تا 100 و مینی دوره فارکس تریدینگ از 0 تا 100. این دو تا مینی دوره را اینجا در کامیونیتی کانال برایش نظرسنجی گذاشتیم که در حال حاضر فعلا 55% مینی دوره کریپتو رو گفتن که انشالله در همین مینی دوره کریپتو تریدینگ ما راجع به دامیننس، راجع به شاخص ها، راجع به همه موضوعات صحبت میکنیم. که برای همین مینی دوره ما یک پاورپوینت آماده کردیم که موضوعاتی که ما یاد میگیریم شاخص ها هسته، دامیننس ها هسته، کاربرد پیرها هسته، چرخه های مارکت ما چطوری شناسایی بکنیم، مثلا آلت سیزن چطوری بفهمیم کی هسته، آلت پارتی کی هسته، اصلا بازار کی بولیش میشه، کی بریش میشه. اینا رو بتونیم که شناسایی بکنیم، تحلیل بکنیم، عوامل محرک که با هم یاد میگیریم. و در نهایت که اینجا گفتم هدف نهایی ما از دوره چی هسته، گفتیم که بتانیم با کمک چیزهایی که ما اینجا یاد میگیریم بتانیم یک تحلیل دقیق و درست در بازار کریپتو انجام بدیم و همونطور در آخر یک استراتژی را که بسیار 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 کاربردی هست در بازار کریپتو
خیلی ازش استفاده میکنه، استراتژی هست به نام هولد و ترید در بول ران. یعنی ما اول شناسایی میکنیم که بازار کی سعودی هسته و میم با یک سری موضوعاتی که اینجا یاد میگیریم میم از این استراتژی استفاده میکنیم در بول ران. بسیار بسیار میتونه که برای ما کاربردی و مفید باشه. این استراتژی رو هم در آخر براتون یاد میتونم. و همونطور در مینی دوره فارکس که البته ایره پاورپوینتش هنوز آماده نشده است، دارم روش کار میکنم، که در مینی دوره فارکس هم ما سعی میکنیم که مثلا یک سری ابزارهایی که در فارکس نیاز هسته رو با هم یاد بگیریم. مثلا جفت ارزهای مهم با هم یاد بگیریم، واگرایی همگرایی جفت ارزها یاد بگیریم، شاخص ها را یاد بگیریم، ابزارها یا سایت هایی که میتونه ما رو کمک بکنه و راجع به انتخاب بروکر و بروکرها رو چطوری شناسایی بکنیم راجع به اینا صحبت میکنیم. و آموزش کامل متا تریدر 5 احتمالاً داریم و همونطور یک اکسپرت مدیریت سرمایه که میتونه خیلی ما رو کمک بکنه. ایره هم خدمتتان تقدیم میکنم. البته این کامل نیست، سرفصلایش گرفتیم ولی کامل نشده. ایره هم حتما کامل میکنم و خدمتتان تقدیم میکنم. و در حال حاضر به احتمال زیاد ما مینی دوره کریپتو رو شروع میکنیم که رایش تقریبا 55% گفته که مینی دوره کریپتو تریدینگ شروع بکنین و ما هم گوش به فرمان دوستای عزیزمان هستیم. البته یک تشکری خیلی خیلی ویژه از دوستایمان بکنیم که واقعا حمایت ها در همین ماه اخیر به شدت زیاد بود. واقعا از تک تک تان تشکر میکنم که در این ماه اخیر ما بیشترین شیر داشتیم، یعنی ویدیوهایمان به شدت شیر میشد در شبکه‌های اجتماعی و دوستایمان برای ما عکس فرستادن که ویدیوهای ما را استوری کردن، کانال ما را به دوستایشان معرفی کردن. واقعا از تک تک تان تشکر میکنم و اصلا فکرش نمیکردم که ما یک روز 3000 نفر توی کانال عضو داشته باشیم و از تک تک تان از صمیم قلب تشکر میکنم و تمام تلاش من در این کانالی هست که ویدیوی بدون محتوا یا ویدیویی که مثلا کاربردی برای شما نداشته باشه را نسازم. من سعی میکنم که ویدیوهایی بسازم که واقعا توی بازار کاربرد داشته باشه، یعنی شما بتونین یک استفاده از ویدیو بکنین. من هیچ وقت سعی نکردم که یک ویدیوی الکی یا بدون موضوع یا بدون محتوا رو براتون بسازم. اگر این دو تا مینی دوره براتون اهمیت داره حتما در قسمت بین رای بتین که تقریبا 3 هفته میشه رای آنچنان زیاد نبوده، 78 تا رای گرفته. یعنی تا آخر همین هفته را چهارشنبه یا پنجشنبه ما ضبط کردن یکی از همین دوره ها رو شروع میکنیم، هر کدومش که بیشترین رای بیاره. پس اگر میخواین که رای بتین حتما در قسمت کامیونیتی بیاین، در قسمت رای بتین که کدوم دوره را ما براتون شروع بکنیم. خب عزیزان، امیدوار هستم که هر جایی که هستین دلتان خوش باشه و روزگار به کامتان باشه. با تشکر که تا این لحظه همراه ما بودین. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدارتون.